دو تا قانون میخوام بهت بگم یا شاید هم دو تا نظریه باشه. یکیش نظریه پنهانه، دومیش هم قانون نسبیته. جفتشون برای بزرگوار آلبرت انیشتینه و من اینجا قرار نیستش که براتون دیتیلی بگم در مورد چیزایی که به دردمون در مورد این مبحث نمیخوره. این دوتا قانون رو میخوام بهت بگم. این دوتا قانون به خاطر این بهش میگم شاید دیگه الان قانون نباشه، شاید یه نظریه باشه یا یه متد باشه. برای من دوتا قانونه که من روی هر سرفصلی از زندگیم و سر هر فصلی از اهدافم و دفتر آرزوام ازشون استفاده میکنم. برو بریم. اول با ظرفیت پنهان شروع میکنم چون برای من از قانون نسبیت خیلی جذاب تره. یعنی تو جدولایی که به وجود میارم برای رسیدن به اهدافم بیشتر با ظرفیت پنهان کار دارم تا قانون نسبیت. یعنی تو نوشتارم بیشتر از ظرفیت پنهان استفاده میکنم. قضیه نسبیت رو یه چیز منتالیه که در ادامه در موردش باهاتون صحبت میکنم. چرا میگم بیشتر منتالیه تا نوشتاری؟ یعنی بیشتر باید تو ذهنت جا بیفته تا اینکه بخوای ازش به صورت فرمول استفاده کنی. دو تا مثال براتون میزنم. یکی از مثالا رو 100% شنیدین، اونم در مورد درخت بامبوه. زیاد درگیر اعداد نشید که 3 متر پایین تره، 4 متر بالاتره. درخت بامبو طی اون مدت زمان طولانی که نسبت به درخت‌های دیگه طول میکشه ریشه بده و ساقه بده، خیلی بیشتر طول میکشه و بعد از اینکه ریشه داد همه درخت‌ها شروع میکنن کله زدن و ساقه کشیدن و سر از خاک میدن بالا. ولی درخت بامبو بعد از اینکه ریشه میده در عمق خاک یه طول بسیار زیاد، یعنی تقریبا 2/5 یا 2/6 قد اون ساقه‌ای که باید باشه زیر خاک به وجود میاد. یعنی اینکه یه درخت سرو مثلا مثال میزنم، بعد از اینکه ریشه بده کله میزنه، جوونه میزنه، میاد سری بالا. کسی که کاشتتش یا کائنات، خداوند، خالقش و خودش شکرگزاره و سری خورشید رو میبینه و میگه که به چه دنیایی. امیدوارم که این درخت سرو جای خوبی متولد شده باشه. ما میذاریم پای کشور زیبامون. ما اگه درخت سروی باشیم که سر در این جهان، در کشور عزیزمون ایران، به سمت خورشید آوردیم بالا، بعد از این که به سن نوجوانی و جوانی میرسیم دیگه میگیم که کاش یه جای دیگه به دنیا میومدیم. ولی با این حال من عاشق کشورمم و حتی یه زمانی مهاجرتم بکنم دوست دارم تک تک کسایی که یه زمانی همسن من بودن سالهای پیش و تو سن من به بهترین خودشون رسیده باشن. زیاد بحث دور نشم، ولی از مثال ایرانی بودنمون میخوام استفاده کنم برای این مثال. درخت بامبو همونطور که گفتم 2/5 یا 2/6 قد خودش رو زیر خاک ساقه میده. یعنی متوجه نمیشه بعد از تولدش، بعد از شروع به فعالیت، هدف اون ریشه اینه که ساقه‌ش رو بده بالا و ببینه چه خبره دیگه. فکر کن ما چشم به این جهان گشوده ایم و به همونم نگفتن که قراره به کجا برسیم. ریشه همونو دادیم، متولد شدیم، ونگمون در اومده، ولی مدت‌های طولانی در یک اتاق تاریک، نمناک، در فقر و تاریکی به سر میبریم. ولی یک نجوایی، یک امیدی هست به روشنایی. هنوز درکم شاید از روشنایی نداشته باشیم، ولی میدونیم بعد از این تاریکی یک روشنایی در انتظار. درخت بامبو نسبت به ژنتیکش و عقلش یا همون نوع آفرینشش در هر صورت بعد از ریشه دادن ساقه‌ش رو توی خاک به وجود میاره، سر میافکنه و بعد از اینکه نصف ساقه رو به وجود آورد از خاک میزنه بیرون و ادامه راهش رو میره. ولی این مثال انسانیش چطور میشه؟
اینکه من قدم میذارم برای رسیدن در پله اول، برای رسیدن به یه هدفی. اگه ندونم تعداد این پله ها چقدره، یعنی ما فرض رو میذاریم برای این مثال که نمیدونیم تعداد این پله ها چقدره، که من تو این برنامه ها تمام سعیم اینه که بهتون بگم تعداد پله هایی که قراره طی کنید که برسید به یه هدف حدوداً چقدر. پس با من باشید در ادامه این بحث و امیدوارم که تا ته ویدیو رو ببینید، نه به خاطر اینکه من واش تایمم پرشه، به خاطر اینکه لپ کلامو گذاشتم آخر بگم. زرنگ بازی دیگه، میخوام تا تش ببینید. بذار من یه دور خودم بکشم آخرش. شب زنده داری بدون قهوه نمیشه. خب داشتم میگفتم داستان مایوس شدنه تو ظرفیت پنهان. داستان اینه که ما اگه ظرفیت پنهان رو بهش توجهی نکنیم، ممکنه در بیشتر مواقع ول کنیم و وسط راه برگردیم. بعضی موقع‌ها این برگشت‌ها به چیزایی برای ما چیزایی خیلی سنگین‌تری داره از رسیدنش. یعنی فکر کن قراره پله‌های برج میلاد رو طی کنی بری بالا، هیچ نالجی هم نداری نسبت به اینکه این تعداد پله‌ها چقدره که برسی و نمیشموری هم که چند تا پله رو رفتی بالا. شاید 2 طبقه مونده باشه برسی، ولی چون نمیدونی ممکنه برگردی و اینو باید بدونی که برگشتنش خیلی بیشتر طول میکشه تا رسیدنش. برگشتن مثل همون حسرت است، چون اکثر ماها وقتی که یک هدفی رو بهش نمیرسیم، بعد از 6 ماه، بعد از 1 سال، شاید بعد از 10 سال، یه ذره دیدمون بازتر شه، یه ذره تجربیاتمون بره بالا، یادمون میفته که تو 18 سالگی اگه 1 سال دیگه مثلا پشتش میذاشتی فلان اتفاق میافتاد، 10 میلیون کنار میذاشتی، اون پولو خرج نمیکردی، همچین کاری میتونستی بکنی. این دقیقاً اون پله هایی که ما برمیگردیم توی مبحث ظرفیت پنهان حسرته و بدترین جهنم، مردمان بزرگ میگن، مواجه شدن با آدمی که میتونستی باشی و نشدی میشه جهنم تو، که همون حسرته. پس ظرفیت پنهان رو بشناسیم. امیدوارم کسایی که از 10 سال به بالا، نمیگم پایین 10 سال به خاطر اینکه هنوز تکنولوژی اینقدر پیشرفت نکرده که شاید الان به میراد بگم چرا میگم تکنولوژی، ولی بازم اصرار دارم بگم به خاطر تکنولوژیه که بچهای زیر 10 سال توجه کنن و گوش کنن، فقط نشنون حرفای من. ولی بالای 10 سال احتمال زیاد نسبت به پیشرفت دنیا گوش میکنن، حرفای من جدی بگیرن و ظرفیت پنهانو سرمشق تمام هدفاشون کنن. در مورد حسرت صحبت کردم و امیدوارم ترسیده باشید به اندازه کافی از برگشتن وقتی که پاتون رو میذارید توی مسیری. حالا یک مثال دیگه براتون میزنم که همتون شنیدین. نه، مثالی که همتون شنیدین رو قبلش مثال زدم. مثال بعدی مثال قالب یخه که تو کتاب اثر مرکب، احتمال زیاد یادم نیستش برای کدوم کتاب بود، در موردش صحبت شده به صورت کامل. اونم اینه که شما یه قالب یخ دارید که منفی 15 درجه است. شما تصمیم میگیرید دوباره برای یه کاری، ولی با ندونستن ظرفیت پنهان ممکنه مایوس بشید. چجوری میشه؟ شما یه قالب منفی 15 درجه دارید و هدف ما تغییر شکل دادن این قالب یخه. یه امکانی هم داریم که بتونیم گرما بدیم به این قالب یخمون که برسه به دمای 0 و تغییر شکلش. وقتی 5 درجه گرما به این قالب یخ منفی 15 میدیم، دمای این یخ میشه 10 درجه. بازم هیچ تغییری نمیده. 5 درجه دیگه 10 درجه موند.
5 درجه دیگه 5 درجه مونده. اگه قانون رو بشناسید که منتظر صفر شدنشید، قانون رو نشناسید احتمالاً تا همینجا مایوس شدین و رفتید. زمانی که این یخ به صفر برسه، شروع کنه خیس کردن دستتون، شروع کنه به کوچیک شدن. و اینجا گوش کن. زمانی که این قطراتی که حاصل زحماتمونه، حاصل خرجمونه، هزینه تمام چیزایی که پرداختیم بابت رسیدنش، و این قطرات داره میریزه روی خاکی که امید داری که بهت محصول بده. اینجاست که بهتون پیشنهاد میکنم ظرفیت پنهان رو جدی بگیرید. قانون نسبیت هم بهتون میگم. ظرفیت پنهان رو وقتی میخوایم ازش استفاده کنیم باید چنل اماد ساب 8 رو باز کنید و سابسکرایب کنید، لایک کنید و نظراتون رو کامنت کنید. نظراتون میتونه فوش باشه که مثلا این چرایی که بار ما میکنیم، میتونه نظرتون سازنده باشه، میتونه هر مدلی که دلتون میخواد باشه، ولی عملگرا باشیم. کسی که تو این چنل وقت گذاشته و تا همینجا به قول خودش به اراجیف من گوش داده، یه کامنت بذاره فوش بده. من متوجه میشم که تعداد آدمایی که اراجیف بهشون دارم میگم زیاده، بعد متوجه میشم که اراجیف گوام و بهتر و بیشتر و مستمرتر اراجیفامو ادامه میدم. قبل از اینکه بریم سر قانون نسبیت، میخوام به صورت عملی بگم چجوری میتونید که از ظرفیت پنهان استفاده کنید. قبلا تو پلیلیست 0 تا 100 یادم نیست کدوم قسمت، اگه حال داشتم براتون میذارم، اگه نه که برید پلیلیست رو نگاه کنید. گفته بودم که برای اهدافتون باید قشنگ بنویسید که من چه امکاناتی دارم، چه امکاناتی باید داشته باشم، سورسام چیه، هدفهای کوچیک بچینم به هدفهای بزرگم برسم. ظرفیت پنهان فرمول اندازه‌گیری درست بودن و خوب بودن هدفهای کوچیکمونه برای رسیدن به اهداف بزرگم. یعنی که من اگه میخوام یک خواننده خوب بشم، اول باید آشنایی پیدا کنم با جنس صدام، بعدش آشنایی پیدا کنم با سولفژ، صداسازی و تمام چیزایی که قدم به قدم من باید طی کنم که بتونم بخونم. حالا من میخوام خواننده بشم، باید کنارش یاد بگیرم که چجوری بنویسم، چجوری خوب بنویسم، قافیه چیه، ادبیات چجوریه و هزار تا چیز دیگه. این تک تک چیزایی که بهتون گفتم اهداف کوچیکیه برای اینکه یک خواننده رو به وجود بیاری در خودت. بعدش که تو یه خواننده هستی مثل خواننده های دیگه با استعداد، صدای شیوا، ولی لیریکس خوبم داری، میرسی به اینجایی که من نوشتم حالا باید بیت بخرم. هدف کوچیکمون این میشه که کار پیدا کنیم و هزینه این بیت ها رو بتونیم بدیم. هدف بعدی مارکتینگمون میشه که بعد پول براش کنار بذاریم باز که خرج برندینگ خودمون رو بدیم. بازم هنوز به هدف اصلیمون نرسیدیم. هدف اصلیمون خواننده شدن و روی استیج قرار گرفتن و اجرای فصلی برای 10,000 نفر به صورت مداوم، هر فصل 5 کنسرت در 5 شبانه روز. خب هدفهای کوچیک دیگه هم باید داشته باشیم. باید تغذیه مناسب داشته باشیم، تغذیه‌مون نباید به حنجره‌مون آسیب بزنه. باید محیط آروم و اون امکاناتی که میخوایم برای آرامشون فراهم بشه. باید چیزهایی که به ما الهام میدن کنارمون باشن و خودمون در اون شرایط قرار بگیریم. چون کارامون زیاد میشه به یه منیجر احتیاج داریم. برای اینکه بخوایم منیجر خوب انتخاب کنیم باید MBA خونده باشیم یا در مورد MBA مطالعه کرده باشیم، به خاطر اینکه کسی که MBA بلد باشه راحت میتونه منیجمون کنه و MBA خوندنش هم باید زیر شاخه مارکتینگ برای صنعت موسیقی باشه و علاوه بر اینکه MBA خونده و این نالج رو داره باید ارتباطای خیلی قوی تو موزیک داشته باشه. یه دفعه نه آدم بازاری پیدا کنی که MBA هم خونده پارچه فروشه بیاری بذاری مثلا منیجر موزیکت بشه. و تو بسیاری از این اهداف کوچیک رو در
دفترت باید بیاری و بنویسیشون. هدف آخر و هدف اصلی رو تو دفترت ننویس، به خاطر اینکه این اهداف کوچیک بخواد طی بشه برسه به هدف بزرگه که ته دفترت نوشتی. مثلا میگیم 1 سال طول میکشه تو به این حد برسی که امکان پذیر نیستش، حداقل 10 سال طول میکشه برای اون چیزی که تو ذهن منه. و این دفتر رو رد میکنه. تو مثلا این 1 سالی که گذشته سر 6 ماه، این 10 سالی که گذشته سر 6مین سال، ذهنیتت تغییر میکنه. به جای 10,000 نفر میخوای بری برای ایلینا کنسرت بذاری رو ماه. یه دفعه میبینی با ایلان ماسک مثلا رفیق شدی، میخوای مثلا اولین اوپنینگش رو تو سیاره مریخ مثلا تو قراره مثلا پرفورم کنی، اجرا کنی. برای همین میگم هیچ وقت ته نذارید براش. این بود از مثالهایی که قبلا توضیح داده بودم که چجوری بنویسید. حالا ظرفیت پنهان اینجا کجا جا داره؟ اهداف کوچیکمون خودش زیر شاخه داره. مثلا من میخوام اینو بگم تمام بشه. من مربی ورزشم، این کریر منه و من بیشتر در مورد ورزش باید صحبت کنم، ولی عشق من موزیکه. من در مورد همون خوانندگی مثال میزنم چون مثالش خیلی ریزتره، دوست دارم بگم، یعنی ذوق میکنم در موردش صحبت میکنم. من میخوام صدای خودم رو به بهترین شکل ببرم جلو. 2 چیز اصلی داره. یکی اینکه صدا عضله است و باید ترین شه. 2 اینکه یک عضله حساس هم هست، مثل عضله‌های دیگه باید تغذیه بشه. تغذیهش چیه؟ تغذیهش غذایی که آسیبی به حنجره من نزنه و منعیات هم چیزایی هستش که بهش آسیب میزنه، مثل دود سنگین، مثل درست داد نزدن و درست استفاده نکردن از حنجره. مثلا من زور بدنم برای بلند کردن یه چیزی از رو زمین به صورت دولا 50 کیلوگرمه، ولی این 50 کیلوگرم بشه 60 کیلوگرم، مخصوصا اگه به صورت درستی دولا نشم برش دارم، آسیب میزنه بهم. به فرض میگیم این 60 کیلوگرم من بتونم بلند کنم، ولی اگه بازم درست بلندش نکنم آسیب میزنه. چون پرویم دیگه. مثلا مخصوصا اگه هم پسر باشی میگی که من میتونم. در مورد دختر نمیگم، دختر پروتر از خودم هم دیدم، ملکی گارد نگیرید. پسر میخواد بلندش کنه، بلندش هم میکنه، ولی 6 ماه بعد، 6 سال بعد من دیدم سر خودم اومده زانو. 6 سال بعد تازه بابت اون خودنمایی که میخواستی بکنی میزنه بیرون. داشتم صحبت میکردم دیگه ورزش نکنم، اینم عضله است. پس تا اونجا که دست منه اینه که بعد غذای خوب بخورم، یه سری چیزایی که خیلی هم تابلوه نباید استفاده کنم که آسیب نزنم. دومیش اینه که ترینش کنم چون عضله است. شمودی چجوری زد؟ بزن عقب گوش کن. برای ترین کردنش الان که ماشاءالله دیگه انقدر علم پیشرفت کرده، میتونم یوتیوب سرچ کنم، انگلیسیم خوب باشه که خیلی بهتر. میتونم کلی اساتید هستن که میتونید توی به صورت آنلاین خودتو ترین کنیم. اگه هم نه هزینه‌شو دارم، وقتشو دارم، یا علاقه‌ای به آموزش فیس تو فیس دارم، باید یه ترینر خوب پیدا کنم. برای ترینر خوب پیدا کردن هم دهنت سرویس میشه، چون واقعا کار سختی و خودش هم اون یه سری هدفی که بعد 1 هفته 2 هفته حتی 1-2 سال زمان بذاری که بخوای برسی به اون آدمی که راست کار خودته. پس ببین این هدف کوچیک رو من چیدم فقط برای صدای خوب داشتن. حالا زمانی اینجا ظرفیت پنهان به کارمون میاد که من 6 جلسه کلاس سولفژ رفتم، 6 تا 25 دقیقه فلان قدم هزینه کردم، غذام درسته، غذای درست خوردم، 6 جلسه رفتم و به استادم گفتی که من میخوام صدامو خوب کنم. صدای خوب مثل عضله خوب، مثل بدن خوب، حنجرم عضله است. گفتم زمان میبره، علاوه بر استعدادی که داری، علاوه بر سخت کوشی که داری. گفتم تو غذاتو داری درست مصرف میکنی، مربی خوبی هم پیدا کردی. به استادت باید بگی
یا شاید بهت بگه و سوال درست ازش باید بپرسی. گفتم ظرفیت پنهان سوالتم باید نسبت به این قانون بشه، به ای که من نسبت به استیجی که دارم، نسبت به قابلیتی که دارم و بخش استعدادیمو بذار یه طرف، بخش این که دارم غذا و چیزایی که نباید مصرف کنم و همه شو دارم رعایت میکنم، نسبت به این که من 25 دقیقه دارم میام 6 جلسه اومدم، چند جلسه دیگه بیام میتونم آهنگ فلانو اجرا کنم. نباید انتظار داشته باشیم که من مثلا صدای تنور دارم یا باس دارم بخوام آهنگ ویکند رو اجرا کنم. البته امکانش هست، با صداسازی و کلی تمرین تو میتونی مثلا یه ذره های نوت تر بخونی نسبت به صدات، مثلا بتونیم یه سری از بالاهای آهنگای ویکند رو مثلا یا سلندیوم اگه دختر باشی اجرا کنی، ولی زمان میبره دیگه. من بعد از 6 جلسه اگه ظرفیت پنهانو از ترینرم نپرسم، خودم در موردش آگاهی نداشتم، بعد از 6 جلسه میام اجرا میکنم برای دوستم یا خانوادم، قیافشون کج میشه، مطمئن میفهمی که هنوز آماده نیستی، یا خودت هنوز بعد از 6 جلسه احساس اعتماد به نفس نمی‌کنی و اصلا خود ممکنه بدت بیاد، یا هزار تا چیز دیگه. ظرفیت پنهان رو که بشناسی میفهمی که من 6 تا 25 دقیقه رفتم کلاس، 150 دقیقه ماشین حساب زدم، ریاضیات رو دوست دارم ولی حالشو ندارم، 150 دقیقه کلاس رفتی. خب به نظر من نسبت به این سالایی که من برای این مسئله زمان گذاشتم، وقتی 150 دقیقه تو کلاس رفتی باید 3 برابرش رو تمرین کرده باشی. من 25 دقیقه در روز وقت میذارم، از ترینرم میپرسم که یک عضله جلو بازومو چجوری پرورش بدم. 25 دقیقه برای من توضیح میده، 25 دقیقه همون 25 دقیقه طول میکشه، حالا من احساس میکنم آدم باهوشی هستم، برام جا میفته، من باید 50 دقیقه اونو ترین کنم، چون 25 دقیقه زمان میبره که یادم بیاد که دقیقاً چی گفته و یادم نیاد ممکنه ترینرم صدا کنم بگم بیاد که ببینه درست میزنم. پس 25 دقیقهش اینجا میره که مرور کنی، 25 دقیقه هم بعد بهش فشار بیاری که به هدف اون روزت رسیده باشی. ولی تو میخوای 3 سایز بازوتو بزرگ کنی، تو 6 جلسه نمیشه. تو میخوای یه آهنگی رو که دوست داری رو اجرا کنی، شاید با 6 جلسه بشه، ولی یه آهنگ دیگه رو انتخاب میکنی که خیلی نیاز به تمرین بیشتری داره و 25 جلسه زمان ببره. پس ظرفیت پنهان جلوگیری میکنه از حسرت و ناامیدی و دودل شدن. شما هدفهای کوچیکتون رو میچینید، ظرفیت پنهان رو براش محاسبه میکنید نسبت به اطلاعاتی که کسب میکنید از ترینرتون و یوتیوب یا هر جای دیگه، و نسبت به تلاش خودتون تخمین میزنید که من نسبت به این تلاشی که دارم میکنم کی به نتیجه میرسم که این آهنگو خوب اجرا میکنم. حالا این قالب یخ یادت میاد؟ من به 1 درجه رسوندم این قالب یخ رو تا به 0 برسه و شروع کنه تغییر شکل. موقعی که من صدام فوق‌العاده شد این 0 میشه، یعنی آماده است که تغییر شکل بده. زمانی که این قطره اول میچکه رو خاکم و اولین نفر استادم مثلا صدامو گوش میکنه، همون ترانه‌ای که براش زحمت کشیدم که 25 جلسه زحمت برده، و اون کیف میکنه، میگه پرفکت، اولین جوونت از اون قطره به وجود میاد. دومین قطره دوستاتن، سومین قطره دوستای بیشترتن، چهارمین قطره سوشال اینستاگرام، پنجمیش استیجای کوچیک، ششمیش میباره. موقعی که دیگه 1 درجه 2 درجه 3 درجه همینجوری داره گرم میشه بالای 0، این قطرات دیگه سرعتش وای نمیسته، سراشیبیه، سرعت آبش بیشتر میشه، ریزش قطراتش بیشتر. طولانی ترش نمی کنم براتون ظرفیت پنهانو. در مورد قانون نسبیت
و عملی کردنش برای هدفهای کوچیک و بزرگمون قرار صحبت کنیم. ولی احتمال زیاد من همین الان اینجا یه چشمک میزنم، میرم اون پشت قطعش میکنم، یه کارایی کوتاهی 5 دقیقه‌ای دارم انجام میدم و میام ادامهش رو با همین لباس با همین نور براتون میگیرم.